علی ارسلان عضو تیم ملی کشتی فرنگی بزرگسالان ایران به تابعیت صربستان درآمد. جزئیات این اتفاق رو بررسی می‌کنیم با مهدی رستم‌پور، روزنامه‌نگار ورزشی در کوپنهاگ دانمارک. مهدی، چه بوده ماجرای این کشتیگیر ایرانی؟ درود مهدی جان. روند مهاجرت چه از طریق گرفتن تابعیت یا پناهندگی دیگه روزانه شده و می‌بینیم که ارسلان با سابقه عضویت در تیم ملی کسب مدال‌های رنگارنگ آسیایی در همه رده‌های سنی که البته حریف هموزنش خب رضا گرایی قهرمان جهان و المپیکه، حالا برای صربستان کشتی خواهد گرفت که خب رئیس فدراسیون جهانی هم صربستانیه و تسهیل کرده این جابجایی رو. به همین ترتیب خب وقتی که از مجری صدا و سیما تا نماینده مجلس و سایر مسئولین مدام تاکید میکنن که هر کس راضی نیست بره، میبینیم که خب این هفته شقایق باپیری در هندبال، حالا ارسلان و قبل از اون هم در کشتی بسیاری به همین ترتیب سر از جمهوری آذربایجان، صربستان و کشورهای مختلف در آوردن و فقط کافیه که عوارض خروج رو بپردازن و به سلامت. یعنی میبینیم که از طرف مسئولین هیچ اظهار نظری مبنی بر اینکه آیا اصلا راهکاری دارن که قهرمانان رو حفظ کنن، میبینیم که چنین مسئله‌ای وجود نداره و وقتی اونا ابراز بیکاری میکنن و اینکه کار ندارن، درآمد ندارن، فقط در شبکه‌های اجتماعی دو سه روز سر صدا میشه و بعد فراموش میشه. به همین ترتیب حالا او ادامه زندگی و دنیای قهرمانی خودش رو از اروپا پیگیری خواهد کرد. مهدی، یک خبر دیگه این که یلدا ولی نژاد عضو تیم ملی تکواندوی زنان به خاطر دوپینگ 2 سال محروم شده. آیا آمار دوپینگ بین ورزشکاران ایرانی بالا نیست به نظرت؟ بسیار بالاست و هیچ وقت هم مسئولیت رو نمیپذیرن، میگن مشورت دکتر بوده، برای پادردمون مصرف کردیم و غیره. حتی گفته میشه که الناز باجلانی هم که هفته پیش به مسابقات جهانی نرفت و گفته شد که پای پله‌های هواپیما معلوم شده که مصدومیت داره، او هم تستش مثبت شده، البته از طریق نادو. نادو خب ستاد داخلی وادا که ولی نژاد رو محروم کرده، آژانس جهانی و لیون ردخور نداره. مهدی جان، تا زمانی که مثل کشورهای اروپایی و آمریکایی با توزیع کنندگان داروهای نیروزا برخورد پلیسی قضایی نشه، این وضعیت برقراره و آمار دوپینگ بسیار بالاست. میبینیم که ورزش زنان و مردان هم نداره و به همین ترتیب قهرمانان ملی بیشتر در وشو زنان هم قهرمان جهان آزمایشش مثبت شد و با محرومیت روبرو شد. و مهدی، یک خبر دیگه این که گویا علیرضا سلیمانی وزنه‌بردار ایران در رقابت‌های قهرمانی جهان با وجود پارگی مینیسک وادار شده که وزنه بزنه. میگی جزئیات این ماجرا از چه قراره؟ بسیار تأسف‌آور. پارگی مینیسک، مصدومیت شدید و اصرار که تو باید وزنه بزنی، چند امتیاز تیمی بگیری، در حالی که اصلا تو وزنه‌برداری رده‌بندی تیمی اهمیت نداره. بعد با عصا برگشته ایران و در مصاحبه‌هاشون هم می‌بینیم او گفته که هیچ امکاناتی نداشتیم، صبحونه نبود. رسول معتمدی که طلا گرفته میگه ما آب برای خوردن نداشتیم. و جالب همین وزنه‌برداری که با عصا برگشته با پارگی مینیسک وزنه زده، میگه که به من گفتن بشین خبرت کنیم برای آغاز روند درمان و من منتظرم که با هم تماس بگیرن. بسیار سپاسگزارم مهدی رستم‌پور از اینکه امروز هم با ما همراه بودی. سپاسگزارم.